امشب در 24 تجمعات اعتراضی در شماری از شهرهای ایران. برگزاری مراسم هفتم کشته شدگان و تجمع خانواده‌های بازداشت شده‌ها مقابل زندان اوین. همه مغازه‌ها بستند در حمایت از کردستان عزیز و حمایت از انقلاب. استقبال کسبه از فراخوان مرکز همکاری احزاب کردستان ایران. برای دومین بار بازاریان در دست کم 20 شهر ایران اعتصاب عمومی کردند. و مصوبه تاریخی شورای حقوق بشر سازمان ملل درباره سرکوب اعتراضات ایران. کمیته حقیقتیاب بین‌المللی تحقیق درباره کشتار معترضان در ایران رو بر عهده میگیره. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. شماری از خانواده‌های بازداشتی‌های اعتراضات اخیر در مقابل زندان اوین تجمع کردند. گمان میره بیش از 16,000 نفر از معترضان در بازداشتند و ظرفیت بعضی از زندان‌ها پر شده. علاوه بر اعتصابات عمومی در استان‌های کردستان، کرمانشاه و آذربایجان غربی، معترضان در چند شهر دیگه مثل تهران، کرج، اصفهان و زاهدان هم علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. سوم آذر 1401 زندان اوین از 7:30 صبح مردم تجمع کردند. مراسم هفتم شماری از کشته‌های اخیر مثل فؤاد محمدی در کامیاران، مسلم هوشنگی در سمیرم و فرهاد خسروی اهل ماهیدشت کرمانشاه با حضور گسترده معترضان برگزار شد. در زاهدان معترضان با مسدود کردن خیابان منتهی به بازار مشترک و مکران در شهر زاهدان راه عبور و مرور به این بازار رو بستند. 3 آذر 1401 اعتراضات در مکران زاهدان. مشترک
امروز سوم آذر ماه ادامه اعتراضات در زاهدان. مسدود کردن مسیرها به سمت بازار مشترک. سوم آذر خیابون درم. مرگ بر دیکتاتور! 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 استراحت نیروهای گارد ویژه در کرج. آذر پردیس کرج. اشکاور انداختم فکرم صداش اومد. حال و هوای بعضی محله‌های تهران هم در شب پنجشنبه ناآرام گزارش شده. معترضان در شماری از مناطق تهران در شعارهاشون از مردم کردستان حمایت کردند. تهران پارس 3 آذر. ستارخان 3 آذر. همچنان علیرغم کندی اینترنت تصاویر بیشتری از نقاط مختلف ایران داره به دست ما آرام آرام میرسه که سعی میکنیم در ادامه برنامه حتما براتون پخش بکنیم. لیلی خامنه، روزنامه‌نگار اقتصادی از ازمیر، با ماست. خانم خامنه، چیزی که به نظر در این روزها خیلی پررنگ‌تر شده حمایت‌های گسترده از این اعتصابات سراسری هست. چقدر این فشار اقتصادی به نظرتون میتونه پاشنه آشیل حکومت بشه؟ ببینید، در خیزش سراسری یا انقلاب کارگران نقطه عطف اون هستند و همونطور که ما میبینیم حکومت یا دولت یا به هر نحوی نظام هم خیلی تلاش کرد که از این ماجرا جلوگیری بکنه به شکل‌های مختلف با ابزارهای متفاوت و روش‌های گوناگون.
تصویب کرد که افزایش حقوق داشته باشند یا پاداشهایی رو داد. همونطور که دیدیم مثلا در ذوب‌آهن وقتی که فراخوانی رو دادن برای اینکه اعتصاب بکنن، به حساب کارگرها 1 میلیون تومان ریخت که و اعلام مثلا به عنوان اینکه خب این خودش یک نوع ابزار سرکوبه، درست اسمش پاداش هست اما خب ابزار سرکوب هست. سعی کرد به روش‌های مختلف از این راه جلوگیری بکنه، اما همونطور که می‌بینیم مداوم هم داره توسعه پیدا میکنه، به مجتمعات صنعتی مختلف میره. این از یک سو کارگران هست. حالا میرسیم به مردم. خب مردم هم از نظر اقتصادی احساس خطر کردن، به تدریج دارن نقدینگی هاشون رو از توی بانک ها خارج میکنن و به دلار یا طلا تبدیل میکنن، چون احساس خطر. مردم کمتر خرج میکنن، هزینه هاشون رو کمتر میکنن و این به کارخانه ها داره آسیب میزنه. میایم به سمت کامیوندارها. خب میدونیم سیستم حمل و نقل سیستمی، ببینید مهمترین سیستمی هستش که پیامدهاش مستقیم و غیر مستقیم به صورت سریع خودش رو نشون میده در حمل مواد اولیه یا در رساندن کالا به مصرف کننده یا در زمینه سوخت که اون خیلی خیلی مهم هست. یعنی تمام اینها متصل هستند و میتونن به عنوان مهمترین پاشنه آشیل و فلج کننده حکومت و اقتصاد باشن. ولی هنوز بخش قابل توجهی از درآمدهای حکومت از طریق فروش نفت هست بدون همراهی بین‌المللی و محدودتر کردن صادرات نفت جمهوری اسلامی. فکر میکنید فقط اعتصاب‌ها در داخل چقدر، فقط از منظر اقتصادی دارم میپرسم، میتونه اون فشار کافی رو بر حکومت بیاره؟ ببینید درسته درآمدها از اون هست، ولی بالاخره کارگرها مهم هستند. ما در انقلاب‌های مختلف در کشورهای مختلف رو هم اگر که بررسی بکنیم می‌بینیم که یک انقلاب با واقعا دانشجوها هستند، کارگرها هستند. وقتی بررسی می‌کنید می‌بینید که در انقلاب در همه این کشورها کارگران واقعا نقش مهمی رو ایفا کردند. به ویژه از نظر اقتصادی میتونه فلج کننده باشه، چون بالاخره اگر هم که پول باشه، نیروی کار سرمایه اجتماعی یک اقتصاد هست، بالاخره مهم هستش. و این وقتی که این اتفاق میفته، کارگرها و خیزش و مردمی که در خیابان هستند به هم متصل میشوند، هزینه انقلاب رو کمتر میکنه. یعنی این که بالاخره باید کارخانه ها کار بکنن، کارخانه ها باید تولید بکنن، صادرات باید صورت بگیره، پتروشیمی ها، سکوهای گازی که دیدیم همین چند وقت پیش کارگران 37 سکوی گازی اومدن و اعتراض کردند و به صورت نمادین توی بشقاب‌های غذاشون نوشتن زمستانی سختی در راه هست. تمام اینها به هم متصل هست و وقتی که یک اعتراضات به محل کار کشیده میشه، این خودش واقعا میتونه اقتصاد رو فلج بکنه، چون بالاخره نفت رو هم ایران داره با سختی میفروشه. یعنی میبینید که با چه تخفیفاتی یا پولش که به همین راحتی هم نمیتونه دریافت بکنه، داره به شکل‌های مختلف و با سختی‌های مختلف پولی رو دریافت میکنه. و ضمن اینکه باید بدونیم اقتصاد ایران در چه وضعیتیه. با 650,000 میلیارد تومان کسری بودجه مواجه هستش که و نقدینگی بالایی که الان توی کشور خب داره رخ میده و همه اینها وضعیت اقتصادی واقعا بدی رو نوید میده که آثارش درست مشخص هستش، ولی آثارش باز هم زودتر از اینها در اقتصاد مشخص خواهد بود. ممنونم از شما. لیلی خامنه، روزنامه‌نگار اقتصادی از ازمیر ترکیه. کسبه و بازاریان در دست کم 20 شهر ایران به صورت سراسری اعتصاب کردند. این اعتصاب سراسری در پی فراخوان مرکز همکاری احزاب کردستان ایران صورت گرفته. مرکز همکاری احزاب کردستان چند روز پیش از مردم خواسته بود برای همدردی با کشته‌ها و حمایت از اعتراضات خیابانی در شهرهای کردنشین پنجشنبه 3 آذر ماه دست به اعتصاب عمومی بزنند. به نام خدا، 3 آذر 1401 اینجا کرمانشاه، دولت آباد، خیابان سیگار فروشا یا خیابان 4 علافا. اینجا اصناف کبابی است. نزدیک به 20 تا از مغازه ها امروز بعضی از اونها شبانه روزی کار میکنند، ولی برای همدلی و پشتیبانی با مردم جوانرود به اعتصابات عمومی پیوستند. اینجا جدا از کبابی ها، خود سیگار فروشا در میدان سنجابی، لاستیک فروشا و خیلی اصناف دیگر خودشون رو سعی کردن
با مردم جوانرود همدردی بکنن و مغازه‌هاشون رو تعطیل کردن. 3 آذر همه مغازه ها تعطیله. درود به غیرت هرچی مادر ایرانیه، چه مادر بلوچ که پسر 10 سالش رو میکشن، روزی که خاکسپاری پسرش اینقدر غیرت داره به کل مردم ایران میگه که پسرم رو رژیم آخوندی کشتن. درود به غیرت مادر کرد مهابادی که میگه اگه خون پسرم رو نگیرم دختر کرد نیستم. درود به غیرت مادرای خار، درود به غیرت کتاین ریاحی، هنگامه قاضیزاده، درود به غیرت همه مادرای کرد. امروز 3 آذر 1401 قروی کردستان، اعتصاب عمومی، همه مغازه ها بسته، خیابان چمران. 3 آذر به قروی سنندجه همه حساب تعطیل کرده. کسبه ارومیه، روانسر و سرپل ذهاب هم اعتصاب سراسری کردن. بنا به گزارش‌ها در ارومیه همه بازاریان به اعتصاب پیوستند. روز 3 آذر 1401 ارومیه اعتصاب کامل مغازه‌داران. امروز 3 آذر 1401 اعتصاب سراسری ارومیه، محله فرهنگیان، شهرک فرهنگیان، زن زندگی آزادی. 3/9/401 ارومیه. همینطور بازاریان دسفول، اشنویه و مریوان هم پنجشنبه 3 آذر اعتصاب کردند. اعتصاب کسبه دسفول همه مغازه بستن در حمایت از کردستان عزیز و حمایت از انقلاب 1401. 24 آبانه ساعت 5 ئێوارە وەخت شلوخترین کاتی شاری شنۆ، دوکان و بازار هەمووی داخستراوە. کلن هەمووی داخستراوە در شاری شنۆ. پنجشنبه 3 آذر مریوان اعتصابات سراسری. مریوان بازار کامل داخله. کودک زبال گرد و آرزوهاش برای اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقلاب. کامیاران، بوکان و بانه هم در اعتصاب سراسری به سر بردن. گزارش شده که در بانه به غیر از داروخانه ها و فروشگاه ها 100% بازاریان اعتصاب کردند. کامیاران 3 آذر ماه در اعتصاب کامل.
سلام. همچنان که میبینید امروز پنجشنبه شهر بوکان مثل روزهای گذشته کل اعتصابات رو به صورت 100% انجام داده. متاسفانه در شبکه‌های خبری خارج از کشور میبینم که خیلی روزها اسم بوکان رو نمیبرن. امروز 16 آذر ماه شهرستان بوکان اتصال کامل فساد بازاریان داخل فراخوان زنجانی افغان کردستان. یه دوری دستو تفهمه بگرین نباشی خبر یا آسید حلمتی کیه. امروز 3 آذر پنجشنبه اعتصاب سراسری کسبه و بازاریان شهرستان بانه به غیر از داروخانه ها و فروشگاه مواد غذایی 100% کسبه و بازاریان مغازه‌هاشون رو بستن. در سمیرم، سنندج و جوانرود هم اعتصاب سراسری بود. بنا به گزارش‌هایی که در ویدیو هم مشاهده می‌کنید، در بازارهای جوانرود نیروهای سپاهی و بسیجی حضور سنگینی داشتند. اینجا شهرستان سمیرم 3 آذر ماه 1401 و مشاهده می‌فرمایید که همه مغازه‌ها تعطیل و اعتصاب میباشه. 3 آذر 1401 سنه 6 بهمن تعرف القوة دكانة مسيح. نقده، پیرانشهر و سمنان هم به اعتصاب سراسری پیوستند. 401 نقده. پیرانشهر 3 آذر ماه. سلام، اینجا سمنانه. 3 آذر 1402. باورم نمیشه که بعد از گذشت 2 ماه امروز متوجه حرفای توماچ شدم. وقتی که برگشت گفت در من انقلابی رخ داده، نفهمیدم چی میگه، ولی امروز در من هم انقلابی رخ داده و اون انقلاب اینه که حاضرم برای برادرها و خواهرای ایرانی، کرد، بلوچ، مشهد، آذربایجان، اردبیل، تک تک شهرهای ایران، تک تک این مرز پرگوهر حاضرم جونم رو فداشون کنم. کارگران شرکت صنعتی نیرو محرکه قزوین هم اعتصاب کردن. این شرکت تولید کننده گیربکس ایران خودروه. طی 2 هفته اخیر این دومین باره که کسبه و بازاریان در دست کم 20 شهر به صورت سراسری اعتصاب میکنن. اردوان روزبه همکارم اینجا در استودیو به ما پیوسته.
چیزی که خیلی عیان شده این روزها به نظر میرسه که این میزان حمایتی که از اعتصابات سراسری نه فقط تو شهرهای کردشین در سراسر ایران دارن میکنن. فرداد، روزا لوکسامبورگ یک جمله جالب داره، میگه که اعتصاب به معنای آغاز یک انقلاب واقعی و من فکر میکنم که با 24, 25 و 26 که بحث آغاز اعتصابات مطرح شد بدیهی بود که در اون 3 روز خلاصه نمیشد و شکل میگرفت و بزرگتر میشد. طبیعی هستش که مردم راه درستی رو دارن انتخاب میکنن به این دلیل که اعتصاب علاوه در کنار اعتراضات خیابانی باعث ضربه کاریتری هم میشه و اون ضربه کاری اقتصادی به حاکمیت هستش و تداوم اون به معنای اینه که مردم دارن از یک ابزار کنترلی و یک ابزار قوی استفاده میکنن. به همین دلیله که در این فرمت از اعتراض، بدون اینکه اعتصاب خودش در واقع یک نوعی از اعتراض هستش، در این فرمت کارکرد خیلی بالایی خواهد داشت. طبیعی هستش که ماشین فشار رو به مرور فشل میکنه، به مرور از کار میندازه، قراضه‌اش میکنه. به خاطر اینکه تمام این اتفاقاتی که داره الان میفته باعث میشه که سیستم از درون هم با مسئله اقتصاد روبرو بشه، با مسئله داد و دهشت، با مسئله داد و ستد، مسئله فروش خرید. به خاطر داری که بستنی میهن به خاطر مطرح شدن مسئله استفاده ماشین‌هاش در عمل پروندهش بسته شد، یعنی مجبور شد بره با یک برند تازه بیاد تو بازار تا بتونه ادامه بده. این نشون میده که مسیر درسته و به اعتقاد من با توجه به ویدیوهایی که دیدیم بعضی از شهرها که نه عمدتاً شهرهایی که دیدیم به معنای واقعی تعطیل شدن، یعنی فقط داروخونه‌ها باز بودن، مراکز درمانی باز بودن، کلینیک‌ها یه چیزایی از این دست. این نشون میده که مردم کارکردش رو پیدا کردن و طبیعیه به نظر من فرداد این مسیر ادامه پیدا کنه، چون عملاً بازوی خواهد بود که در خیابان قدرت نیروهای سرکوبگر رو کم میکنه. گفتنش از عملش اما خیلی دشوارتره، برای اینکه بسیار از این کارگران واقعاً با حقوقایی دارن زندگی میکنن که حتی اگر یک هفته یک ماه نباشه آوردن نان براشون در خانه خیلی دشوار است. در چنین شرایطی چقدر قابل ادامه دادنه و چه راهکارهایی وجود داره برای اونایی که درآمد کافی ندارن؟ من فکر میکنم، من به خاطر این صحبت حتی بررسی میکردم اظهارات ازهاری رو در انقلاب 57 و نکته خیلی جالبی که به هر حال حکومت شاهنشاهی در ایران از قدرت خیلی بیشتری هم برخوردار بوده حتی نسبت به حکومت فعلی، اما نخست وزیر وقت آقای ازهاری چند ماه قبل از انقلاب اشاره میکنه که ضربه کاری رو از اعتصاب خورده. من فکر میکنم باید در این قضیه اونی که مردم میبینن، چون ما یه چیز باید در نظر بگیریم، مردم هیچ رهبری ندارن هنوز، یعنی مردم در واقع بدون هیچ سیستم سازی دارن این کار میکنن. این خیلی جالبه که اون چیزی که به طور تئوریک و کلاسیک برای انقلاب تعریف میشه مردم بدون داشتن رهبر دارن انجامش میدن. خیلی از آدم‌ها در شهرهای کوچیک که شما مثلا توقع نداشتین، کی فکر می‌کردین در جوانرود اعتراض باشه، کی فکر می‌کردین در شهری مثل سمیرم بخواد اعتراض بشه، و می‌بینین این یک پارچگی همیشه بالانس حفظ کرده. اما مشکل بزرگی وجود داره و اون منابع درآمدی مردم هستش. به نظر میرسه در این تنگنا مردم انتخاب کردن راستش، یعنی مردم پذیرفتن که شاید اگر برای مدتی نان خشک هم بخورن در واقع آینده‌ای رو دارن میسازن، افقی رو دارن درست میکنن که اون افق میتونه جبران کننده این روزهای سخت باشه. گویا که هر کسی به نظر من چه در داخل ایران و در خارج موظفه اگر نسبت به این حرکتی که داره اتفاق میفته همراهی و گرایشی داره کمک بکنه و اقشاری که در میدان هستن و توانایی مالی پایینی دارن. ممنونم از تو اردوان روز به همکارم. با تصویب شورای حقوق بشر سازمان ملل یک کمیته حقیقتیاب بین‌المللی تحقیق و بررسی درباره کشتار و سرکوب معترضان رو در ایران شروع میکنه. با تصویب این قطعنامه سازوکاری ویژه برای راستی آزمایی و حقیقتیابی و تحقیق و ثبت موارد نقض حقوق بشر از تاریخ 25 شهریور آغاز میشه. آنالنا بئوربوک وزیر خارجه آلمان در این جلسه گفت جمهوری اسلامی با نقض حقوق مردمش ارزش‌های سازمان ملل رو زیر پا گذاشته. سازمان ملل بر اساس و با هدف حفاظت از حق حاکمیت هر کشوری تأسیس شد، اما کشوری که بخواد از این نیرو استفاده کنه تا حقوق مردم خودش رو نقض کنه داره ارزش‌های سازمان ملل ما رو هم نقض میکنه. این حقوق بشر بستگی به تفسیر ما ندارن، اینها رو اینجا بیان کردن، خیلی روشن، خیلی واضح، سیاه و سفید، در توافق بین المللی حقوق مدنی و سیاسی که ایران یک امضا کننده اون هست. نقل قول میکنم، ماده 19 حق عقیده خود رو داشتن بدون دخالت،
ماده 24 حق اجتماعات صلح‌آمیز، نقل قول میکنم حقوق 2 احترام به حقوق همه مردم بدون تبعیض از هر نوعی از جمله بر اساس جنسیت یا عقاید سیاسی. در بسیاری موارد از ایران خواستیم که به این حقوق احترام بگذاره که از سرکوب خشونت‌آمیز معترضان خودداری کنه، خونریزی، کشتار، دستگیری‌های دست جمعی و مجازات اعدام. تنها پاسخی که از جمهوری اسلامی گرفتیم خشونت بیشتر بوده، کشتار بیشتر بوده. همچنین ایران همچنان سر باز میزنه از این که به گزارشگر ویژه سازمان ملل دسترسی به کشورش ارائه کنه. به همین دلیل که ما الان پیشنهاد میکنیم که 1. مکانیزم سازمان ملل به صورت مستقل و بی‌طرف تأسیس بشه تا به این موارد نقض حقوق بشر رسیدگی کنه تا مسئولان این جنایت ها پاسخگو بشن. جاوید رحمان در جلسه ویژه شورای حقوق بشر سازمان ملل خواستار توقف فوری صدور حکم اعدام برای معترضان شد. از 30 نوامبر به این طرف حداقل 6 نفر به اعدام محکوم شدند و با جرایم مختلفی روبرو هستند و با مجازات اعدام روبرو هستند و اینها پشت درهای بسته توسط دادگاه انقلاب همه تعیین شده، پشت درهای بسته برای اینها بدون محاکمه عادلانه و حضور وکلا، روزنامه‌نگاران و کنشگران مدنی و تمام مدافعان حقوق بشر همه با شکنجه روبرو هستند. در 11 نوامبر 2022 217 نماینده از قوه قضاییه خواستن که قاطعانه اقدام بکنه و مجازات جدی رو و همطور اعدام رو برای کسانی که در اعتراضات هستن در نظر بگیرن. ما میخوام که علیرغم اینکه از آنها خواسته شده که استفاده نکنن از مجازات اعدام برای اینکه با اعتراضات رو آماده بکنن و آرام بکنن و با اعتراضات مقابله بکنن، اون کسانی که همه خواستار حقوق بشر هستن به کمک کسانی که چه در داخل چه در خارج ایران همه خواستار دفاع از حقوق بشر هستن و جان خودشون رو به خطر انداختن، این اطلاعات رو کمک میکنن به گردش عموم و ما گزارش‌های بسیاری رو دریافت کردیم در مورد کسانی که چگونه حتی زمانی که کشته شدن اون کسانی که در اعتراضات حضور داشتن جنازه های اونها رو حاضر نیستن تحویل بدن به خانواده های اونها و در خلال شب و در حضور نیروهای امنیتی در مکان نامعلوم به خاک می سپارن. در 17 ماه اکتبر نماینده آمریکا هم در این نشست با محکوم کردن نقض حقوق بشر در ایران خواستار پاسخگو کردن جمهوری اسلامی برای سرکوب و کشتار معترضین شد. به مرگ اینها باید به صورت شفاف و بی‌طرفانه رسیدگی بشه. ایران همچنین فعالان حقوق بشر، رسانه‌ای از جمله 2 زنی که گزارش می‌کردند درباره مرگ مهسا امینی رو دستگیر کرده. واقعا غیر قابل پذیرشه که الان اینها رو برای حق آزادی بیان خودشون به مرگ محکوم کردن. ایالات متحده سرکوب خشونتبار تظاهر کننده ها رو به شدت محکوم میکنه و همچنین صدای خودش رو اضافه میکنه به دیگرانی که اینجا خواستار پاسخگویی و شفافیت شدن. ما به عنوان اعضای این شورا باید مقام‌های جمهوری اسلامی رو پاسخگو کنیم. باید موضع بگیریم برای این نخستین بار بود که چنین کمیته‌ای برای بررسی موارد نقض حقوق بشر در ایران تشکیل میشد. بردیا افشین همکارم از ژنو با ماست. بردیا، توفیقی که کسانی که دنبال این قطعنامه بودن به دست آوردن خیلی بزرگتر و بیشتر از اون چیزی بود که حتی خوشبینانه ترین ناظران هم بهش امیدوار بودن. فرداد، به واقع خیلی وقتا کلمات خالی از معانی میشن، ولی واقعا این اتفاقی که امروز اینجا افتاده در مقیاسی تاریخی بی سابقه است و باعث خوشحالی و شعف فعالان حقوق بشر شده، چون که انتظارش رو نداشتن و ما شاهد این بودیم که خیلیشون پس از اینکه قطعنامه به امضا رسید و رأی آورد، بسیاری از اونها فریاد کشیدن از سر خوشحالی و خیلیشون حتی اشک شوق میریختند. ولی واقعیتش اینه که این نشونگر اینه که جامعه بین الملل
آگاه شده نسبت به مقیاس اون چیزی که در ایران اتفاق میافته، بزرگی و عظمت اعتراضهای فراگیر، همهگیر، همه شمول ایرانیان در شهرهای مختلف، از نسل‌های مختلف، از جنسیت‌های مختلف و از پیش‌زمینه‌های مختلف، و در عین حال سرکوب شدید و عریان جمهوری اسلامی مقابل معترضین. به هر حال ما همواره در نشست‌های دوره‌ای شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد شاهد این بودیم که جمهوری اسلامی ایران متهم می شده به نقض سازماندهی یافته حقوق بشر، به نقض مهندسی شده و اون هم در به شکل فاحش. ولی الان شاهدیم که خب مثلا کسی چون کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل متحد ولکر تورک میگه که اون چیزی که الان در ایران اتفاق میافته واقعا به غایت نشون میده که حقوق بشر به مخاطره افتاده. برای همینه که این نشست غیر عادی، نشست غیر معمول برگزار میشه که شد نشستی که در واقع یک نشست اضطراری و وقتی برگزار میشه که یک جایی به واقعا حقوق بشر به شکل گسترده‌ای به مخاطره افتاده باشه و صحبت‌ها به نظر میرسید که اونها درک میکنن اون چیزی که اتفاق افتاده. و خب حالا این چیزی که امضا شده، تو هم بهش اشاره کردی، و این که بخشیش اون در واقع هیئت حقیقتیاب تشکیل شدن اون که این خودش بی سابقه است، به زعم خیلی ها آغازی است بر پایان مسئولیت جمهوری اسلامی نسبت به نقض فاحش حقوق بشر که طی 43 سال علیه مردم خودش اعمال داشته. و این فقط یک بیانیه ساده از یک نهاد سازمان ملل هم نیست دیگه، چون یک کمیته حقیقتیاب تشکیل میدن که میتونه هزینه حقوقی داشته باشه بالقوه برای جمهوری اسلامی، علیرغم تلاشی که در دقیقه 90 چینی ها انجام دادن برای تغییر دادنش. تلاشی که چینی ها انجام دادن برای تغییرش در واقع یادآور این بود که چرا کشورهای دیگه اصلا این طرح رو به اونجا آوردن. چینی ها میگن که باید مثلا مسائل در واقع فرهنگی یک کشور مثل پیشینه مذهبی، پیشینه تاریخیشون در نظر گرفته شده باشه، ولی جوابی که مثلا نماینده سفیر آمریکا داده بود این که کشتار کودک، نوجوان، تبعیض زنان مسئله فرهنگی نیست، یک مسئله همه شمول انسانی است و جمهوری اسلامی ایران ناقض حقوق بشر، حقوق افرادی که برای ابتدایی ترین حقوق خودشون دارن تلاش میکنن. و اتفاقا این یادآور این بود که به هر حال اون کسایی که حمایت کردن از ایران که تعدادشون بسیار کم بود، 6 بود در مقابل 25، که این خودش جای واقعا تأمل داره که این گستردگی، اینکه جامعه بین الملل چقدرشون آگاهن از رویدادهای ایران. اون 6 کشوری که حمایت کردن این مظنونین همیشگی برخیشون کشورهایی هستند که عمدتاً کارنامه بسیار بسیار تاریکی در قبال حقوق بشر دارن. چین، ونزوئلا، کوبا و خب ارمنستان کشوری و اریتره، اینها حمایت کردن. و خب این حمایت اندک اونها نشونگر اینه که الان این بزرگترین چالشه برای جمهوری اسلامی در سطح بین الملل، در روابط بین المللش، و هیچ وقت اینقدر جمهوری اسلامی تهدید نشده بود. هر چقدر اونها بخوان اینو تقلیل بدن، اون چیزی که امروز اتفاق افتاده با وجود تمام ناکارآمدی های سازمان ملل متحد، اما این اتفاق بسیار بسیار بزرگه و جمهوری اسلامی ایران به چالش کشیده خواهد شد. و خب این سازوکار میتونه با مستندسازی اون چیزی که جمهوری اسلامی مرتکب میشه، نهایتاً جمهوری اسلامی و یا عوامل اون چیزی که جمهوری اسلامی مرتکب میشه در ایران رو روزی به دادگاه‌های بین المللی پاشونه بکشونه و محکومشون کنه. ممنونم از تو. بردیا افشین، همکارم از ژنو سوئیس. شادی امین، مدیر شبکه ششرنگ، در نشست ویژه شورای حقوق بشر سازمان ملل از جامعه جهانی خواست برای رفع مسئولیت مقامات جمهوری اسلامی با هدف رسیدگی به جنایات حکومت تلاش کنند. همچنین ابراز نگرانی می‌کنیم از اعلام مجازات اعدام برای اعضای کامیونیتی جامعه LGBT که به واسطه هویت جنسیتی اونها و به واسطه اقدامات اونها اعلام شده. ما همچنین خواستار توقف همه این جنایات‌ها علیه افراد هستیم که جمهوری اسلامی با
مسئولیت سیستماتیک اعلام مرتکب میشه. از جامعه بین‌المللی میخوایم که حق مردم ایران رو برای داشتن تصمیم گیری درباره سرنوشت خودشون به رسمیت داشته باشه و همچنین حاکمیت اونها بر سرنوشت خودشون رو به رسمیت بشناسه و حمایت میکنیم از تأسیس یک دموکراسی. متشکرم. رها بحرینی، پژوهشگر عفو بین‌الملل، هم در این نشست گفت جمهوری اسلامی از واکنش خویشتن‌دارانه صحبت میکنه، در حالی که کشتن کودکان خویشتن‌داری نیست. هر روز با مردم عادی در ایران صحبت میکنم، ولی مردم عادی که داستان‌های اونها عادی نیستن. تصور کنید که ماموران امنیتی شما رو تهدید میکنن بعد از اینکه فرزند شما رو کشتن که میخوان فرزندان دیگر شما رو هم بکشن اگر در این باره سکوت نکنید. اینها شماری از جوانها و کودکانی هستند که جمهوری اسلامی به قتل رسیدن. جمهوری اسلامی میاد اینجا به ژنو و صحبت از خویشتن‌داری میکنه، صحبت از کاهش تنش میکنه، اما کشتن کودکان خویشتن‌داری نیست. ما تأکید میکنیم و تایید میکنیم صحبت‌های کمیسر عالی و گزارشگر ویژه درباره نیاز به پاسخگو کردن مقام‌های ایران و ناقضان حقوق بشر. آرتین قبل از اینکه به قتل برسه به مادرش گفته بود متاسفم ولی میخوام که پا در یک راهی بگذارم که به جایی برسه. ما خواستار تحقیقات معنادار هستیم، خواستار یک مکانیزم پاسخگویی هستیم. این نه فقط ضروریه بلکه مدت‌ها پیش از این باید ایجاد میشد. بخشایی از صحبت‌های رها بحرینی بود، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران در سازمان عفو بین‌الملل که در همین نشست ژنو صحبت میکرد. خود خانم بحرینی الان از ژنو به ما پیوسته. اول اصلا بهتون تبریک میگم خانم بحرینی، میدونم که شما و همکارانتون تلاش زیادی کردید برای توفیق در این نشست امروز. چقدر امیدوار بودید با این میزان رأی مثبت به تصویب برسه؟ با سلام به شما و همه بینندگان عزیز. در این روزهای خیلی سخت و دردناک واقعا این حمایت جهانی که از معترضان در ایران شد و پس از سالها تلاش به خواست جامعه حقوق بشری ایرانی گوش داد کشورهای عضو شورای حقوق بشر و این مکانیزم حقیقتیاب رو تأسیس کرد بسیار امیدوار کننده است. ما به دلیل تلاش‌های فشرده‌ای که ظرف 2 ماه گذشته داشتیم از جمله مستندسازی و مذاکرات بسیار فشرده تقریبا امیدوار بودیم به طور کامل که این مکانیزم تأسیس میشه، ولی انتظار نداشتیم که با این رأی چشمگیر و با این اکثریت مطلق به تصویب برسه. هم تعداد رأی‌های مثبت یعنی 25 کشور بی سابقه بود، هم برای ایران و هم اتفاقا برای بسیاری از قطعنامه‌های دیگه‌ای که در دوران اخیر در شورای حقوق بشر به رأی گذاشته میشه و هم تعداد رأی‌های ممتنع بسیار امیدوار کننده بود. در شورای حقوق بشر تعداد رأی‌های ممتنع به اندازه تعداد رأی‌های نه و بله مهمه و در واقع بسیاری از کشورهایی که عموماً رأی نه میدادن به این نوع مکانیزم‌ها این بار رأی ممتنع دادن، مثل سودان، سنگال، نامیبیا، اینها کشورهای اندونزی، اینها کشورهایی هستند که ما ظرف هفته‌ها و روزهای گذشته بسیار تلاش کردیم که بهشون توضیح بدیم که وضعیت حاد مردم در ایران به چه صورته، چه تعداد عظیمی داغدار شدن، عزیزانشون تحت شکنجه هستند و این در مقابل کارزار دروغ پراکنی عظیمی بود که مقامات جمهوری اسلامی در ژنو به راه انداخته بودند و بالای چند صد صفحه گزارش و 20 داکیومنت گزارش تحویل داده بودند و بنابراین در واقع ما خوشحالیم که حتی کشورهایی مثل سودان و نامیبیا هم قانع شدند که نباید از جمهوری اسلامی ایران حمایت بکنند. خانم بحرینی، اگر درست متوجه شده باشم از متن قطعنامه حدوداً 1 سالی طول خواهد کشید تا نتیجه این تحقیقات منتشر بشه. از الان به بعد مرحله بعدی چه است؟ چه اتفاقاتی قراره بیفته؟ این نهادی که شورای حقوق بشر تأسیس کرده در واقع بالاترین کاریه که شورای حقوق بشر در نظام فعلی جهانی که متاسفانه ناکارآمدی‌های بسیاری داره میتونسته انجام بده، یعنی یک مکانیزمی رو تشکیل بده با کارشناسان برجسته که تمام شواهد این
جمع آوری بکنن و به صورت مستقل به شورای حقوق بشر گزارش بدن. معمولا حدود چند ماهی طول میکشه تا هم افراد متخصص استخدام بشن و هم کارشناسان برسه یا الی 5 کارشناس برجسته حقوق بین الملل و حقوق بشر و حقوق کیفری بین الملل و حقوق بشر توسط شورای حقوق بشر و رئیس اون در واقع منتخب بشه. به همین دلیل آلمان و ایسلند بسیار تاکید داشتن که این کمیته در واقع 2 یا 3 ماه باید وقت داشته باشه برای اینکه زیرساختش آماده بشه به طور کامل و نیروهای لازم رو بگیره و بعد 1 سال کامل برای تحقیقات داشته باشه. به این خاطر که این فرصت لازمه برای اینکه ما مطمئن باشیم قوی ترین گزارش ممکن رو در پایان این تحقیقات خواهیم دید، گزارشی که میتونه مبنای پیگیری‌های حقوقی بعدی باشه. به علاوه برای ما بسیار مهمه که شواهد مربوط به این جرایم به طور منظم و به طور تخصصی و سیستماتیک جمع‌آوری بشه، منسجم بشه، ذخیره بشه و در واقع این کمک میکنه که بعدتر در محاکمه‌های قضایی چه در سطح ملی چه در سطح بین‌المللی ما دستمون بسیار پرتر باشه. خانم بحرینی چون فرصتمون کم هست فقط اینو سریع میخوام ازتون بپرسم، چون اشاره کردید به پیگیری‌های حقوقی بعدی، فارغ از اینکه حالا اگر ایران یک حکومتش تغییر بکنه به جز قلمرو قضایی خود جمهوری اسلامی در حال حاضر کجا هست، چه دادگاه‌هایی هستش که احیانا میتونید از این استفاده بکنید درش؟ خب وقتی به بحث پیگیری کیفری میرسه مثل همیشه اگر ناقضان شناسایی بشن در خارج از کشور با ساخت این پرونده ها پیگیری اونها بسیار راحت تر میشه. این کمیسیون الان میتونه در مورد تمام اسامی که بهش گزارش میشه پرونده بسازه. در کشورهای دیگه این پرونده ها رو سعی میکنن تا جایی که میشه تکمیل بکنن و بعد رایزنی انجام بدن با دادستان های کشورهای مختلف که ببینن چه فرصت هایی ممکنه پیش بیاد. در واقع ما نباید انتظار معجزه داشته باشیم که ظرف مثلا 1 سال آینده ما با محاکمه روبرو خواهیم شد، ولی این تأسیس این مکانیزم به این معنیه که از یک طرف جهان صدای معترضان رو شنیده و میخواد یک پیام روشن به جمهوری اسلامی بفرسته که قرار نیست از مسئولیت برخوردار باشن و یک راه حقوقی در واقع منسجمتری هموار شده برای اینکه ما بتونیم در بالاترین سطح سازمان ملل مستندسازی رو ادامه بدیم و تلاش بکنیم که دادخواهی در آینده به شکل قوی‌تری صورت بگیره و امیدواریم که در بعضی از کشورها حتی مثلا تحقیقات ساختاری حتی قبل از اینکه این مظنونین پا بذارن در جغرافیای مثلا اروپا یا آمریکا یا کانادا، کشورهایی که اصل صلاحیت قضایی جهانی دارن، حتی قبل از اون هم تحقیقات ساختاری بر اساس اصل قضایی جهانی آغاز بشه و باید فکر کرد که از اینجا به بعد ما هم چطور میتونیم به عنوان جامعه مدنی، جامعه حقوق بشری و خانواده ها و قربانیان در داخل ایران به کار این کمیسیون حقیقت‌یاب کمک کنیم و هم تلاش بکنیم که در این نظام ناکارآمد بین‌المللی فعلی از هر مجرایی برای دادخواهی و عدالت و حمایت از داغ‌دیدگان و خانواده‌های تحت ستم در ایران استفاده بکنیم. ممنونم از شما. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از ژنو سوئیس. گروهی از اصلاح طلبان در ایران دیدارهایی با مسئولان داشتند و پیشنهادهایی برای نجات جمهوری اسلامی از بحران ارائه کردند. بر اساس گزارش‌های رسیده به ایران اینترنشنال، این گروه از اصلاح طلبان در دیدارهاشون درباره آنچه که تجزیه طلبی در مناطق مرزی خوندن و همینطور درباره فشارهایی که به زعم اونها در 2 ماه گذشته بر نیروهای امنیتی در جریان سرکوب‌ها وارد شده ابراز نگرانی کردند. این ابراز نگرانی در حالیه که بر اساس آخرین آمار سازمان حقوق بشر ایران نیروهای امنیتی در 10 هفته گذشته دست کم 416 نفر از ایرانیان رو در خیابون‌ها کشتن. 51 نفر از این کشته‌ها کودک بودند. گفته شده که این گروه با غلام حسین محسنی اژه‌ای رئیس قوه قضاییه، علی شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی و احمد وحیدی وزیر کشور دیدار کردند. همزمان صادق آملی لاریجانی رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام هم گفته جمهوری اسلامی ظرفیت اصلاح خودش رو داره. همونطور که گفتم شماری از اصلاح طلبان با مقامات ارشد جمهوری اسلامی برای برون رفت از بحران فعلی گفتگو کردند. مجید محمدی جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک با ماست.
آقای محمدی، به نظر نمیاد که اصلاح طلبان چندان اقبالی در بین معترضان الان داشته باشند. در خود حکومت چقدر فکر میکنید که از اونها به عنوان یک کارت دقیقه 90 بخوان نگاه بکنن و استفاده کنن؟ من تصور نمی کنم که اصلاح طلبان در این مقطع تاریخی نقش چندانی بتونن بازی کنن. در سمت انقلاب، در سمت مردم، حرکات اونها به اندازه یک عطسه یا حتی یک سکسکه ارزش نداره. کاملا اینها بی ربط هستن. اما برای حکومت اینها دو کارکرد دارن. یک کارکردش این هست که حداقل نشون میدن که گروه‌هایی از کسانی که قبلا با حکومت فاصله داشتن، اینها دارن با حکومت بیعت میکنن. کاری که آقای خاتمی و احزاب اصلاح طلب در ماه‌های اخیر انجام دادن، اینها عمدتاً بیعت بوده. کاری هم که چهره‌های رسانه‌ای اصلاح طلب انجام دادن با استفاده از کلیدواژه‌های دستگاه تبلیغاتی حکومت مثل تجزیه طلبی، مثل جنگ داخلی، سوریه‌ای شدن، اونها هم بیشتر تلاش برای فاصله گیری از این انقلاب هست و نشون دادن این که ما همچنان بر پیمانهای قبلیمون هستیم، به اصلاحات اعتقاد داریم، اصلاحاتی که مرده هست. به نظر من کسی نمیتونه اونها رو زنده کنه. اما کارکرد دوم برای کشورهای دیگر هست، برای دول غربی هست. با این دیدارها حکومت میخواد نشون بده که اون جناح میانه رو همچنان هست، اونها میتونن روی این دوگانگی حساب کنن. کاری که در 2 دهه گذشته انجام دادن با تفکیک نیروهای حاکم به رادیکال میانه رو و توجیه این که با میانه روها میشه کنار اومد، میخوان بخشی از اینها رو درگیر کنن بدون اینکه نقش چندانی به اینها بدن. از همین جهت هم هست که من فکر میکنم این ماجرا کلا ماجرای شکست خورده است. ولی اگر به دقیقه 90 همونطور که گفتم برسن و ببینن واقعا حکومت داره از هم میپاشه، چقدر فکر میکنید که ممکنه در آخرین لحظه خامنه‌ای بگه که خیلی خوب مثلا میرحسین موسوی رو آزاد بکنیم، مثلا به خاتمی اجازه بدیم فعالیت سیاسی بکنه، شاید بتونیم نظام رو نجات بدیم؟ ببینید، این باید از سوی مخالفان و معترضانی که امروز در عرصه خیابان هستند مورد پذیرش قرار بگیره. چنین زمینه‌ای در جامعه به وجود نمیاد. در شعارهای مردم نگاه بکنید، نه اینوری نه اونوری. هیچ کدام از این دو جناح رو نمیخوان. مردم برای براندازی به عرصه خیابان میان، هزینه میدن، کودکان برای براندازی در خیابانها کشته میشن. من بسیار بعید میدونم که کسانی که هزینه دادند، از اون 18,000 نفری که بچه هاشون، اعضای خانوادهشون، عزیزانشون امروز در زندان ها هستن، از کسانی که قربانی دادن، از کسانی که اموالشون مرتبا هر شب داره تخریب میشه توسط این نیروهای سرکوب اراذل و اوباش حکومتی، اونها به نظر نمیاد که گوش بازی برای شنیدن سخنان آقای خاتمی داشته باشن. آقای خاتمی اصولا باور نداره به اینکه این حرکتی است که به جایی میرسه. اون معتقد است که براندازی نه ممکن هست نه مطلوب. اینها رو حکومت نمیتواند به مردم به عنوان آلترناتیو بفروشه و جمهوری اسلامی رو سر پا نگه داره. ممنونم از شما. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک با ما. و ممنونم از شما که ما رو در این 24 همراهی کردید. این بخش از برنامه رو با تصاویری زنده از دوحه قطر، محل برگزاری جام جهانی فوتبال، به پایان می‌بریم.